انشالله که خداوند به همه ما عنایت بکنه، ما لابلای اصطلاحات و الفاظها و این چیزا که فعلا خوراک انسانها شده قرار نگیریم و از این جملات، از این کلمات، از این مطالب قرآن همون صوت داوودی، صوت بلبله، اون رو بگیریم. چرا که میخواهیم تو حال بریم، تو حال معنوی بریم، میخواهیم تو جذبه بیافتیم، میخواهیم از این حال نفسانی که هستیم، از این حال هوای ملکی دنیایی جسمانی نفسانی که هستیم بریم تو حال هوای روحانی معنوی بهشتی. انشالله که خداوند به همه ما حال بده ما از این مطالب قرآن که مطرحش میکنیم، از این مطالب قرآن، آیات قرآن، خداوند به ما حال بده مانند همون صوت بلبله که اون آقای تو باغ نشسته حال میکنه. خب البته اینم بگم اگر تو باغ بغل چشمه جو آب نشسته اونجا تو چمنزار داره به این دار و درخت ها و گل حالا گل ها درخت ها داره نگاه میکنه، توجه میکنه، صوت بلبل هم که داره گوش میده که میخواد تو حال بره. حال به این معناست که یه محروی زیبایی رو تو عالم حال ببینه، رویت بکنه. بعد که رویت کرد یه وجه جمالی نشون بده، ما رو بکشه به سمت خودش ببره جلو. همه این قصه و تعبیر و تفسیر و این چیزا اینه که در اون به توسط اون صوت بلبله تو حال بریم اون محروی زیبایی که میگن ان الله جمیل، ولی ما میگیم ان الله جمیل. اصلا هیچ موجودی، هیچ خلقی از مخلوقات خدا از اون زیباترینش بگیر تا بیاد پایین. شما تو این طبیعت چقدر زیبایی میبینین. اگر اون خالقی که خلق کننده این زیبایی ها هست اگر خودش زیبا نباشه چگونه زیبایی رو میشناسه که زیبایی رو بیافرینه؟ یک کم اگر ما دقت تو این گلها بکنیم، تو این گلهای طبیعت یک کم دقت به این زیبایی های طبیعت بکنیم، همین پرندگان، چیزای دیگه مثلا هرچی، اصلا واقعا آدم رو ما تا مبهوت میکنه به خودش که چه زیبایی های اینا کی آفریده. کسی اینا رو خلق کرده که اگر ما که خلق او هستیم، از خلقت او هستیم، او خالقه، اگر ما او رو ببینیم طاقت دیدن اصلا نداریم. میگن ما طاقت دیدن ملائکه رو نداریم، طاقت دیدن یه زن رو نداریم. زن که دیگه یه جسم فیزیکی دیگه نداریم. این زیبایی های این عالم از زیبایی اون محروی بی نهایت خلق شده. مثلا میگم ان الله جمیل، یعنی این ما در اون باغ، بوستان، اون گل گلزار، آب و آبشار، درختان میوه، اون نسیم روح ریاحین که از گلها بلند میشه، اون بلبله رو اون شاخه گله داره میخونه، توی عالمی، توی عوالمی، توی خلاصه چه میدونم
فرو بریم که اون مهروی بسیار زیبا که فرموده ان الله جمیل، که خالق همه این مخلوقات، همه این زیبایی هست، اون رو رعایت بکنیم. همین. و این بستگی داره به این که تو چند دقیقه که تو این جلسه نشستی از اون حال هوای اندیشه و تفکر و تعقل و فکرای باطله بچگانه خلاصه کودکانه بیا بیرون. بیا بیرون ببینید چی گفته میشه اینجا، چی گفته میشه که تو بتونی یه تکونی به خودت بدی. الان صحبت میکردیم، گفتن صحبت از قلم بود، اهل قلم، چون جلسه اهل قلم. خدا کنه ما همه اهل قدم باشیم، اهل قدم، اهل قدم باشیم. اگر اهل قدم بودیم و نخونده ملا اهل قلم میشه، مثل رسول اکرم، مثل عیسی مسیح. ببین پیامبر تا قدم بر نداشت، تا در طریقت گام بر نداشت، تا قدم در راه صراط حمید، صراط زیبایی بر نداشت، قلم به دست نگرفت. زمانی قلم را به دست گرفت که دیگه به انتهای قدم رسیده بود، راه رسیده بود. انشالله که ما همه اهل قدم باشیم، نه اون قدمی که در سوره الرحمن هست یعرف المجرمون بسیماهم و یؤخذ بالنواصی والاقدام. از اون قدم ها نباشه که ما رو به موی پیشانی بگیرن، به واسطه اون جرم هایی که کردیم داشتیم، بعد ببرن به یه جایی که به جای زیبایی و لطافت زشتی و زمختی است. از اون قدم ها نباشه، از اون قدم های رحمانی، قدم های رحیم.